خاموش میشه، تاچ میکنین روشن میشه. خیلی خفنه. ببین یه سر اینم از یه سر دیگه. آقا به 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 به. الان من اینو تاچ بکنم خاموش شد. دیدی نکن. ببین میخوام بهت بگم با زیر 200,000 تومان یه دونه کلید لمسی برای اتاقت یا هر جایی که دوست داری درست بکنی که قشنگ یه کارت راه بیفته دیگه. چون الان کلیدای لمسی با یه سرچ ساده توی گوگل میبینی که زیر 1-2 میلیون تومان نمیتونی یه خوبش رو گیر بیاری. ولی من میخوام بهت بگم آقا با زیر 200,000 تومان قشنگ راحت خوشگل بسازیش. ویدیو امروز چند تا بخش داره. بخش اولش که قطعاتشه که ببینیم مثلا از چه چیزایی میخوایم استفاده بکنیم که جلوتر رو میز کار بهتون نشونش میدم. بخش دوم ساختنشه که میشه اون همون مونتاژش که اونم رو میز کار من مراحلش رو بهتون میگم. و بخش سوم که میشه مهمترین بخشش جاگذاریش توی کلید پریزه یا همون قوطی پریز که روی دیواره. یه ذره سخته ولی قشنگ بهتون گفتم که چیکار بکنید قشنگ جا بشه. پس تا دیر نشده لایکو بزن تا بریم رو میز کار. لایکو زدی؟ بریم. خب بذار من یه توضیح بدم اول از همین که چجوری اتصالاتش باید انجام شه اینا، بعدش دیگه بریم سراغ ساختش. خلاصه بخوام بهتون بگم ببین ما روی این ماژول چیزمون ماژول رلمون که 5 ولته 3 تا پین داریم. اگه دقت بکنی بالایی یعنی اینو که اینجوری بگیریم بالا میشه این که میشه ورودی سیگنال که باید از این ماژول کدوموریه اینوریه. پین وسطی یعنی آی او یا 0 و 1 اون بخوره به این. بعد از این طرف GND و VSCC ماژول رله و این طرف هم GND و VSCC ماژول تاچ میاد میخوره به یه همچین آداپتور 5 ولتی که من از ماژول آداپتور میخوام استفاده کنم. اینم ورودیش کجاست؟ ورودیش این طرفه نکنید نوشته AC این طرفش هم که خروجی نوشته مثبت منفی اوت. VSCC و GND این و VSCC و GND این که جفتشون 5 ولت میره به خروجی ماژول تغذیه‌مون و این ماژول بخوره به IO این ماژول. این میشه کل اتصالات و یه نکته میمونه روی ماژول تاچ. ببین ما یه دونه A داریم یه دونه B داریم. بذار من قشنگ اینجا نشونت بدم. ببین این A این B. اگه یه ذره من زوم بکنم خب ببین A 2 تا نقطه داره که ولش می‌کنی ولی B و دوربین اگه فوکوس بکنه ببین روی B من اون اتصال کوتاهش کردم یعنی با قل اتصالاشو برقرار کردم. یه ماژول معمولی من بخوام برات بیارم نشون بدم نکن اینجا من نه A رو اتصال کوتاه کردم نه B رو. شما برای اینکه بخوای وصلش کنی به کلید اتاق که یه بار بزنی روشن میشه یه بار هم بزنی خاموش بشه باید بذاریش روی اون حالت یعنی B رو اتصال کوتاه کنی. بریم برای ساختش. خب آقا این تکمیل شد. ببین من این اتصالاتش رو قشنگ به یه نسیم فلت وصلش کردم قشنگ انعطاف پذیره. ببینی هر جوری بخوام میتونم حالتش بدم. اینم تغذیه اینم ماژول رله خلاصه همه چی وصل شده. از این طرف فقط من باید فازونول رو بهش بدم و فقط یه نکته میمونه. 2 بار و فقط گفتم. ببین اینو تو میخوای بذاری داخل کلید پریز یا هر جایی این عایق نیستش. برق 220 شهری میاد توش خطرناکه. با یه چسب شیشه یا چسب برق اینو بپیچون یعنی عایقش بکن. من حالا اینجا میخوام از این چسبای نسوز استفاده بکنم که دیگه 100% ایمنی رو رعایت کرده باشیم آقا. خب اینم از این قشنگ خوشگل عایق شد. این دیگه بخوادم نمیتونه اتصالی بکنه. خیلی شیک عایقش کردیم و اما قبل از اینکه بریم روی دیوار و اون مکانی که میخوایم باشه فیکسش بکنیم بذار اول یه تست همینجا رو میز کار بگیریم ببینیم آقا ایراد داره نداره چیکار میکنه. من در همین حین لامپ تستمو میارم که اگه اتصالی داشت این لامپ تست ماه. اگه نمیدونی چیه حتما تو کامنت ها بگو یه ویدیو هم ما در مورد این بسازیم. خیلی وسیله کاربردیه باعث میشه دیگه یا علی باعث میشه چیز میزامون نسوزه و فیوز نپره و این داستانا. خب ما تنها کاری که باید بکنیم اینه که اینو آروم بذاریمش یه گوشه مثلا اینجا. بعد اینو یه مقداری لخت بکنیم یه مقدار بیشترتر لخت میکنیم. خب بعد از اینکه اینو لخت کردیم میایم اینم میشه فازونول ما. این از یه سر اینم از یه سر دیگه. آقا به به به. الان من اینو تاچ بکنم خاموش شد. دیدی نکن خاموش. الان روشن الان خاموش. عجب چیزی شد. کیف کردم. خب برای نصب روی دیوار من اومدم چیکار کردم این پریزو وا کردم یعنی کلیدو وا کردم اینو درآوردم از داخلش. ببین این اینجوری پیچیه اینو قشنگ درآوردم و این موندش
الان خیلی راحت من اینو قشنگ میذارم توی دیوار و توی اون فضای خالی که با درآوردن این خالی شده اون دل و روده و اون وسایلمون رو میچاپیم اون تو و خلاصه کارو جمع میکنیم. برای فاز و نول برقم این تو بهتون یه چیزی یاد بدم. ببین این آبیا رو میبینید، این نوله که من یه انشاب ازش گرفتم. اینم یه دونه فازه که یکیش میشه فاز ورودی اتاق، یکی هم میشه فاز برگشت که میره داخل لامپ. و این شد فاز و نول و قرار الان فاز و نول رو من بدم به اون دستگاهمون که قشنگ روشن بشه، بعد همه رو بذارم اون داخل. تایم لپسش رو ببینید، کیف بکنید. خب آقا این الان من با چراغ و اینا اینجا روشن کردم که معلوم باشه و الان میکروفونم هم روشنه. ببین من الان اینجا رو که تاچ بکنم چراغ روشن میشه. من اینو خاموش بکنم که قشنگ واضح معلوم باشه. ببین الان همه جا خاموش، الان همه جا روشن. خیلی خفنه. یه چراغ هم داخلش داره که تو تاریکی بتونی این کلیدو پیدا بکنی. ببین تاچ میکنی خاموش میشه، تاچ میکنی روشن میشه. خیلی خفنه. ببین خدایی عین چیزای واقعی شد دیگه. بیا چی میخوای دیگه از این بهتر؟ خیلی خفنه، اصلا هم قاطی نمیکنه. ببین من همینجوری دارم میزنم. خیلی خفنه، خیلی خفنه. اینم کلید لمسی مونه که با هم دیگه درستش کردیم. ببین چقدر خوب کار میکنه، خیلی خوب داره کار میکنه انصافا. حالا قراره تو یه ویدیوی دیگه ما بیایم اینو ریموتیش هم بکنیم. یعنی در جدای از این که در ازای این که میخواستم بگم، ولی جدای از این که لمسی هست میخوام ریموتیش هم بکنم و توی پارتای بعدی من برنامه‌ها دارم براش. اگه حمایت بشه این ویدیوها قرار سیم کارتیش بکنیم، از راه دورم بتونیم کنترلش کنیم. خیلی کارا میشه باش کرد که من همه‌شون رو بلدم و میتونم آموزششون بدم، در صورتی که از همین ویدیو اول حمایت کافی بشه. اگه ببینم حمایت نمیشه خب پارت بعدیش هم نمیسازم، چون معلومه که دوست نداشتید. ولی اگه دوست داشتی و دوست داری حمایت بکنی و پارت بعدی رو بسازیم، حتما ویدیو لایک بکن، یه کامنت هم برامون بذار که من متوجه بشم و ویدیو رو هم به چند تا از دوستات نشون بده که اونا هم ببینن و استفاده کنن. توی تایم ادیت متوجه یه چیزی شدم که این مدل اینا رو من بهتون نگفتم. ببینید مدل این ماژول تاچ دقیقش من روی صفحه الان براتون میارم که حالا مثلا این الان دو تاه. اینجا شما میتونید یه دونهشو بگیرید و استفاده بکنید. این از ماژول تاچ، اینم یه دونه ماژول رله تک کانال 5 ولته. دقیقاً همینجوری تو گوگل بنویسید میاد. باز عکس و ایناشو الان من میذارم براتون. و یه دونم ماژول آداپتور میخواید که اینم من اگر بیاد مشخصاتش رو براتون میذارم. همین بغل ماژول آداپتور 220 به 5 ولت میخرید. جریانش هم مهم نیست، 1 آمپر، 700 میلی آمپر، حتی نیم آمپریش هم میتونید بگیرید. ارزون ترین مدلش هم بگیرید براتون کار میکنه و جواب میده. قشنگ میتونید از این همین 3 تا به همون کلید تاچی که ما ساختیم برسید و کارو جمع بکنید. مرسی که تا آخر ویدیو همراهم بودی و تا ویدیوی بعدی میبینم.